अस्सलाम वालेकुम قومای گل. امروز است 9 آگوست 2026 که است از طرف اسد بای ازغر مدیکال والا که است دعوت شده بود که یک ریزه مسئله است برای یک مرد قوم از ما یک حاضری ما بسیار در مشکلات بسا است اینا دیگه اونا از طرف خود کافی مهنت کرده کافی بریزنا خرج کرده دیگه مخصوص توان داشته بوده. اینا نام از برار علی احمد است دیگه هارت پیشنت است اپریشن از در بولان هاسپیتال شده دیگه مزید که است کافی ایشوز داره نه مثلا مسائل داره از نام از خودم نظام پرسانی تاکي مسئله مسائل از نه دیگه ریکوست از نه در قوم برسه در هر سر دنیا که است از ریزمو مثلا اگه بریز نگو کار تنیست گو مخیر انسان گو صاحب منصب که است گو کمک کنیست که است علامت برار گناره مثلا بسم الله که شما امین هلپ میتونید هلپ کنه شده دیگه اینا هارت پیشنت است اون خبرن که مسئله دل که بسیار ټف است اینا ولاتاشم مزید انفورمیشن مو که از خود علامت باید میگیری تاکي شما که مزید از باره از خبر شین دیگه مسئله مسائل از کافی زیاده دیگه السلام علیکم علامت خوب هستین علیکم خوبی جان شکر داشت خوب است و علامت برار اینا که شما چند اولاد دارن ما برای 5 اولاد دارم و اینا 5 اولاد داره کلان است ریزه کارگر نمیاد و کارگر ندارن شما دیگه چی قضیه شده یا اپریشن شما تقریبا 20 روز میشه 20 روز بولان بولان هسپتال اینجا اینجا کسی چند خرج کردین چند برایشون زور ما چه کسی از نشد تقریبا 3 لک روپیه خرج شد دیگه ما شناخت کار نداشتیم تمام شده پیسه قرض کردیم دیگه کرایه اولیشون چند است کرایه اولی 17000 17000 کرایه اولیه آره 17000 کرایه اولیه تقریبا 3 ماه کرایه اولی نه 3 ماه کرایه اولیه نه نه دیگه مزالی مزید برای علاجشون دیگه خرج اولادهای خرج اولادهای دوایی دایم باید خورده شین دوایی اونا لیکای گره کام شی تمام شد تا زنده این دوایی رو باید خورده بود حق بشن دارم و این مزید که است برای اوتنتیکیشن از نه برای چیزا مردم که زیادتر سوال مونه نه طب من خانی از نماده که است وریفای کرده دیگه تمامی چیز डेटाश लिखा है इस तमाम इंफॉर्मेशन भी डिज़ाइन लिखाई है देखा इस कार्डियोलॉजी वाला मज़ीद पर हाँ ना पूरा हिस्ट्री मेडिकल हिस्ट्री जाने मौजूद है देखा इसका चल कि ना काफ़ी ज़्यादा कैसे असगर मेडिकल कैसे ना पेशेंट एग्ज़ाम है उस पर काफ़ी दुनिया में ना दवाई वगैरह मिल रहा देखा असगर मेडिकल वाला नाम आज मुझे जुल्फ़िकार भाई निशान भी دیگه زلفقار باید شما از باره ازم باز که بر اینفورمیشن گفتیم عوام رو بگیم که سلام علیکم خب این دوستا جمع شمجورا بخیر باشین در کوچه دنیا باشین امی مادر کستا پیشنت از مایا بس چیه که کنه امی آشنای از ما مستی بس اینا که می مادر در مدیکال مثلا از حالت از اینا خبر بوده چی اسد بایی هم خبر از غیر مدیکال والا شاید شما بشناسین بس اینا چندان وضعیت صحیح نداره اینا هم اپریشن چی هم هر چیز چی که تا دوایی چی تا جایی که ما تنیسته از کوشش از خود کرده از توانی از خود کرده که دست امزار بگیری بس دیگه این جو حسین بایی رو ما مشناخته که مثلا از طرف پبلیک کستا هلپ شنه بلده از نه کده از نه رابطه کرده ما دیگه اینمی ایشو است دیگه مثلا مسائل فامیلی از ناست دیگه نه اوتنتیکیشن از نه دیگه پیشی زلفقار باید نه از غیر مدیکال است دیگه تو پره از چیز نه خبره اینا کافی که مو دیگه مزید نمیتونی از بس از مو بدر است نه خرچ علاج نه خرچ نه زیاد است تو بنا باید برای مردم برای قوم کسته یک پیغام برای کنی که مو ویدیو جوړ کنی تاکي هر مخیر انسان است د کویټه باشه کویټه برو باشه است دنیا باشه حاضر مو کسته دیگه اینی تیم د کاش مو ماده میتونین یک غریب شون کمک میتونین دیگه بزونه نام از علی احمد است کانتکت نمبر از دارم ما کسی برای اسکرین شما نشان میدم واتساپ نمبر دارین بس مزید شما که دایرکت از نه کانتکت میتونین هر کسی کو مطلب هر کمک کدین است هلپ کدین است تروی هر رقم میتونه که از رابطه کنه نمبر شما نشان میدین شما دایرکت خودتون از رابطه میتونین دیگه برای انفورمیشن برای وریفیکیشن فون معامله خانی از نه من از غیر مدیکال والا است دیگه اینا واقعی که سنا لازم داره د کمک د هلپ شما نیاز داره اینا این ولایت از ماشاءالله تمامش کس ریزه است کارگرم نداره اینا نه اسکول رفتن نمیتونه خواندن نمیتونه خرج خوراکش هم صحیح نیست اون
از بخیر قصه که دارم مطلب خوراکشم که صحیح نیه دیگه مطلب نمیتونه گنجایشش نیه برای ازنا بس دیگه این یک پیغام است برای قوممون برای تمامی که ویدیو روشون دارم هر کس که میتونه در مطابق توان خو کم باشه زیاد باشه هر کس که شما متوسط دارین بسم الله کین نمبر از ما شما دادم دایرکت کتون از رابطه کین بیش کس نیست دیگه اونشون دایرکت رابطه کین از نمبر از موبایل اسکرین نشان نشون بره دیگه هر چیش کمک کردین اون ان شاء الله که خدا مشون راضی باشن کمک گندشم شونه مثلا مسائل از ختم شونه یک کم شونه تنشن از کم شونه مولاتش کم در چین سکون باید دیگه بسیار کلان انسانیت است بسیار کلان کمک است تاکي بیشتر دیگه ما بگیریم یک جهان تشکر ان شاء الله که امیدوارم که شما भरपूर और कस की इस्ताअत दरा वश दरा कोमक कना रहमत बरा फैमिली शरा औलाताई शरा दिगा एक जहां तशक्कुर दिगा सलामत बाशन